امشب در 24 استقرار ناو آبراهام لینکلن در 700 کیلومتری ایران. The best answer to all the problems created by Iran is regime change. The best answer is for the people to take the place of the Ayatollah. I do not believe there. سناتور گرام در اسرائیل گفته احتمال تغییر رژیم در ایران بسیار جدیه و ناوهای آمریکایی برای هواخوری به منطقه نرفتند. گفتگوهای عراقچی و گروسی پیش از دور دوم مذاکرات تهران با واشنگتن در ژنو. مارکو روبیو میگه دستیابی به توافق با ایران بسیار سخته. رزمایش دریایی سپاه پاسداران با عنوان کنترل هوشمند تنگه هرمز. جمهوری اسلامی میگه ناوهای آمریکایی در تیررس و تحت رصد کاملا. و ادامه فشارهای سنگین امنیتی در شهرهای ایران و خانواده‌های داغدار. انتشار گزارش‌ها از محاصره نظامی روستای چنار همدان بعد از خاکسپاری معترضان جانباخته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش در اسرائیل لینزی گراهام سناتور سرشناس آمریکایی یک روز پیش از سرگیری مذاکرات ایران و آمریکا گفته احتمال تغییر حکومت در ایران بسیار جدیه و به گفته او بهترین راه حل ممکن برای ایران هم همینه. به گفته آقای گراهام اگر ایالات متحده به وعدش به مردم ایران عمل نکنه و به گفته او حکومت آیت الله بعد از این لشکرکشی همچنان بر سر کار بمونه یک فاجعه رخ خواهد داد. آقای گراهام گفته ناوهای آمریکایی برای هواخوری به منطقه نرفتن. The best answer to all the problems created by Iran is regime change. بهترین پاسخ به همه مشکلاتی که ایران خلق کرده تغییر رژیمه. بهترین پاسخ اینه که مردم ایران جای آیت الله رو بگیرن. من فکر نمی‌کنم مردم ایران به خیابان‌ها ریختن که مسئله هسته‌ای حل بشه. مردم ایران برای زندگی خودشون به خیابان‌ها ریختن. در خیابان‌ها هستن برای اینکه یک زندگی عادی داشته باشن. بنابراین دیدگاه من اینه که احتمال تغییر رژیم واقعی است. مؤلفه‌های ناشناخته‌ای هم هست، اما من این مخاطره رو به جان میخرم. من فکر می‌کنم که مردم ایران این توان بالقوه دارن که متحد فوق‌العاده‌ای بشن برای آمریکا، اسرائیل و منطقه و تا زمانی که آیت الله بر سر کار باشه فریاد مرگ بر آمریکا خواهند زد و تلاش خواهند کرد که دستور کار مذهبی خودشون رو پیگیری کنن، اسلام رو به قول خودشون خالص کنن، تروریسم رو حمایت کنن. اینها نازی‌های مذهبی هستند. در همین حال در ژنو هیئتی از ایالات متحده شامل استیو ویتکاف و جرد کوشنر قراره با مقامات جمهوری اسلامی دیدار کنند. همزمان رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بعد از دیدار با عباس عراقچی در ژنو در شبکه اجتماعی اکس نوشته در راستای آماده سازی برای مذاکرات مهم در ژنو گفتگوهای فنی و عمیقی با وزیر خارجه ایران انجام داده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه و احمد صمدی از ژنو با ما هستن. سمیرا با تو شروع می‌کنم. در آستانه مذاکراتی اما لینزی گراهام سناتور سرشناس آمریکایی که در مونیخ هم در جمع معترضان ایرانی بود از احتمال بالای تغییر رژیم میگه. به نظر میرسه که آقای گراهام از مونیخ رفته باشه به اسرائیل، هم با آقای نتانیاهو دیدار کرده، هم با گیدون سعر وزیر خارجه اسرائیل و سفری است که بلا فاصله تقریبا میشه گفت 3-4 هفته پیش بود که سفر قبلیش به اسرائیل رو انجام داد. زمانی که اعلام شد کشورهای منطقه رفتن پادرمیانی کردن، گفتن به جمهوری اسلامی شما بیاین یک شانس دیگه بدید. اون زمان هم آقای گراهام پاشد رفت اسرائیل و الان هم بعد از نشست مونیخ، بعد از تظاهرات صدها هزار نفره مردم ایران در مونیخ، آقای گراهام رفته اسرائیل، صحبت‌های مهمی کرده در جمع خبرنگاران بعد از دیدارهایی که انجام داده و میگه بهترین راه اینه که تغییر رژیم شاهدش باشیم و بسیار احتمالش بالاست و بسیار احتمالش جدی هست. میگه که در رابطه با ایران 2 مسیر وجود داره. این بخش از صحبتاش فرداد یک مقدار صحبت‌های تازه است و یک مقدار سخته فهمیدنش که منظورش دقیقاً چه هست. میگه که 2 مسیر وجود داره در رابطه با ایران و این اینه که از طریق دیپلماتیک، از طریق صحبت ما به تغییر رژیم برسیم یا از طریق گزینه نظامی. در واقع اون چیزی که آقای گراهام داره میگه اینه که در انتهای مسیر دیپلماتیک هم ما با تغییر رژیم مواجه باشیم. بعد میگه ترامپ نشسته این وسط ماهی بگیره، این دوتا جلوشه، ببینه از کدوم میتونه ماهی بزرگتری بگیره. صحبت مهمی هست که انجام داده، شاید
بعد بیشتر بهش فکر بشه، تحلیل‌های بیشتری بیاد که منظور آقای گراهام چه است. هرچند آقای گراهام از بدنه دولت ترامپ نیست، آقای گراهام یک سناتور کارکشته است، در بخش قانونگذاری ایالات متحده است، ولی خب با آقای ترامپ رابطه نزدیکی داره، دوستان نزدیکی برای دهه‌ها هستند، با آقای ترامپ گلف بازی میکنه. صحبتاش رو باید جدی گرفت و به این اشاره میکنه که تصمیم ترامپ تصمیم درستی خواهد بود، ولی اگه بخوام برن سمت توافق بعد، او در کنگره اجازه نخواهد داد که اون توافق راتیفای بشه، بخواد تصویب بشه. میدونیم که برجام هم به هر حال تصویب نشده بود در زمان اوباما. گذشته از این صحبت‌هایی که گراهام انجام داده، ما صحبت‌های روبیو رو هم داریم. آقای روبیو هم بعد از نشست مونیخ راهی 2 کشور اروپایی دیگر شده. عین 2 نشستی که با این مقام‌های اروپایی داشته در 2 روز پیاپی، یعنی هم امروز دوشنبه هم روز گذشته یک شنبه، صحبتاش خیلی شبیه همه و راجع به روحانیون افراطی شیعه داره صحبت میکنه، هشدار میده، میگه که اینها کسانی که دارن ایران رو هدایت میکنند روحانیون افراطی شیعه هستند. تصمیم‌های ژئوپلیتیک اینها بر اساس تئولوژی، بر اساس الهیات و خداباوری و دین باوری داره میاد. هیچ ربطی به این نداره که به لحاظ سیاسی اینها کجا خودشون رو میبینن، در منطقه چه میخوان بکنند. ریشه تصمیم‌ها در الهیات هست و میگه که بسیار سخته با اینها بخوای به توافق برسی، بخوای با اینها مذاکره بکنی. هیچ کسی با اینها نتونسته به یک توافق خوب برسه، ولی آقای ترامپ به دنبال این هست که بخواد بتونه به یک توافقی با اینها دست پیدا کنه. بریم بخشی از صحبتش رو بشنویم. ببینید، توافق کردن با ایران آسون نیست. دیروزم اینو گفتم و امروز دوباره تکرار میکنم. باید درک کنیم که ایران در نهایت توسط روحانیون شیعه اداره میشه، روحانیون تندروی شیعه. این افراد تصمیم‌های سیاسی رو بر اساس الهیات محض میگیرن. شیوه تصمیم گیریشون همینه. بنابراین رسیدن به توافق با ایران دشواره. ما همیشه گفتیم که کار سختیه، اما تلاش میکنیم. این همون کاریه که رئیس جمهور در حال انجام اونه. من نمیخوام از پیش درباره این مذاکرات قضاوت کنم. قطعاً هم قرار نیست اینجا مقابل رسانه‌ها و روی صحنه با ایران مذاکره کنم. مذاکره کنندگان ما توی مسیر هستند. اونا دیدارایی خواهند داشت و خواهیم دید چه اتفاقی میفته. امیدواریم توافقی حاصل بشه. رئیس جمهور ترامپ همواره راه حل‌های مسالمت‌آمیز و مذاکره شده رو ترجیح میده. اون نشون داده که مایل با هر کسی گفتگو و دیدار کنه. اگر فرصتی برای دستیابی به توافق دیپلماتیک که نگرانی‌های ما رو برطرف کنه وجود داشته باشه، ما کاملاً آماده و پذیرای اون خواهیم بود. فرداد، این برطرف کردن نگرانی ها که میگه سمت جمهوری اسلامی اگر نگاه بکنیم، اونها دارن میگن که ایالات متحده واقع بین‌تر شده در قبال برنامه هسته‌ای ما. از نشست مسقط تا امروز آقای بقایی سخنگوی وزارت خارجه این حرفا رو زده، میگه که اون چیزی که به ما اعلام کردن اینه که واقع بین‌تر شدن، دارن اینطور جلوه میدن که در بحث هسته‌ای دارن به یک سرانجامی میرسن. ما روز گذشته حرفای لاریجانی رو با الجزیره داشتیم که راجع به اجازه دادن به بازرسان آژانس داشت صحبت میکرد. اما یک نکته مهم دیگر، یک تحول خبری دیگر هست که داره اتفاق میفته همزمان با این بحث‌های مذاکرات که ما انجام میدیم، که انگار یک بیدار باشه که ما الان داریم در چه دوره‌ای به سر میبریم. دوره پس از فعال شدن مکانیزم ماشه است، دوره‌ای است که هر کشور عضو سازمان ملل متحد حق این رو داره که بخواد بره به کشتی که متعلق به جمهوری اسلامی سر بزنه، به هواپیما بنشونه زمین، ببینه توش چیه. این رو ما امروز شنیدیم از رویترز که کشور هند آمده در یک ماه گذشته 3 تا تانکر که مشکوک به این بودند که نفت جمهوری اسلامی رو حمل می‌کردند در نزدیکی بمبئی آمده اینها رو متوقف کرده. داشتند اینها رو نفت، در واقع 2 تا کشتی کنار هم نفت داشتن، کشتی به کشتی، تانکر به تانکر می‌کردن، نفت رو منتقل می‌کردند. حالا البته جمهوری اسلامی میگه این نفت به ما ارتباطی نداشته، ولی این بسیار نکته مهمی است. اقدامی که هند انجام داده نشون میده که چقدر نزدیک سیاستش به ایالات متحده در اعمال فشار به جمهوری اسلامی و این مذاکرات داره در این فضا انجام میشه. فرداد احمد، در این ساعت‌ها ژنو نقش مهمی داره بازی میکنه. امروز میزبان عراقچی و گروسی بود. تصاویرش رو این صحبت‌های سمیرا داشتیم می‌دیدیم و تا چند ساعت دیگه قرار هست استیو ویتکاف، جرد کوشنر و عراقچی هم اونجا دیدار کنن. بله، خب دیدارهای مقدماتی انجام شد بین عباس عراقچی و آقای رافائل گروسی که خب در واقع به نوعی میشه گفتش که ارتباط داره به نشستی که قرار هستش که فردا صبح برگزار بشه.
ولی خب نکته‌ای که وجود داره اینه که آقای گروسی دنبال کار فنی خودش هستش و چیزهایی که امروز شنیدیم از مقامات جمهوری اسلامی که از رسانه‌های پروپاگاندای جمهوری اسلامی منتشر میشد با اون چیزی که آقای گروسی گفت تا حدود زیادی متفاوت هست. آقای گروسی به دنبال یک دسترسی مستقیم هست بدون هر گونه محدودیتی بخواد بره و اون جاهایی که بمباران شده، در واقع اون تأسیسات هسته‌ای زیرزمینی که بمباران شده اونجا رو بازدید بکنه. بازرسان آژانس اونجا رو میخوان ببینن. تکلیف اون بیش از 440 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی شده‌ای که جمهوری اسلامی نمیگه کجا هستش و مدام درباره این موضوع سعی میکنه که مخفی کاری بکنه. آقای گروسی به دنبال اون هست و در واقع میخواد دسترسی مستقیم داشته باشه به عنوان یک سازمانی که مسئول نظارت هسته‌ای در جهان هست به این تأسیسات هسته‌ای ایران. ولی خب از سوی دیگه می‌بینیم که جمهوری اسلامی این موضوع رو مطرح میکنه که گفتگوهایی که انجام شده در چارچوب همکاری، در چارچوب مصوبه مجلس خواهد بود، در چارچوب‌هایی که ما قرار هست تعیین بکنیم. اصلاً اینطوری نیستش و اگر قرار باشه که به همین منوال بگذره در واقع باید بگیم که مذاکرات فردا از همین الان هم شکست خورده هستش. به هر حال آقای ترامپ خودش هم اساساً میدونیم که نهادگرا نیست، اعتقاد زیادی به نهادهای نظارتی جمعی مثل سازمان ملل یا مثلا معادلات آب و هوایی نداره. حتی به نظر من سازمان آژانس ملی انرژی اتمی رو هم قبول نداره و سعی میکنه که خودش بره و تمام این مسائل رو حل و فصل بکنه. و اگر این مذاکرات که امروز آقای گروسی داشته با عباس عراقچی نتیجه ای که در واقع بتونه مستقیم کمک بکنه به نتیجه بخش بودن خواستهای ایالات متحده، اگر این اتفاق نیفته مذاکرات فردا هم بعد بگیم که فایده چندانی نداره. اما فردا چه اتفاقی میفته؟ به هر حال چارچوبی که وجود نداشته تا به الان، هر گفتگویی که انجام شده فقط عباس عراقچی گفته که شروع خوبی بوده و هیچ چارچوبی برای مذاکرات تعیین نشده که قرار هست راجع به چه موضوعی صحبت بکنیم. اما چیزی که مشخص است و ما از اون مطلع هستیم و منابع دیپلماتیک به ما گفتن این هستش که جمهوری اسلامی به دنبال خرید وقت هستش، از اینکه بتونه تا حدود زیادی فشارهای جهانی رو کم بکنه و از طرف دیگه در داخل هم با توجه به فشارهای زیادی که هست، نارضایتی‌های زیادی که در داخل ایران هست، میخواد به نوعی اون نارضایتی رو و اون در واقع جنبشی که به وجود اومده و مردم الان به نوعی دارن شاهزاده رضا پهلوی رو صدا میکنن، میخواد اون تب رو بیاره پایین تا بتونه کمی نفس بگیره و در واقع کار خودش رو انجام بده. در همین چارچوب هم به هر حال اون چیزی که ما متوجه شدیم این هستش که یک قرار هست در خصوص مسئله هسته‌ای گفتگو بشه. این کاملا درست هستش، ولی ایالات متحده اون شروط دیگه‌اش رو کنار نمیذاره. یعنی قرار هستش که مرحله به مرحله برن جلو. در خصوص موضوع هسته‌ای آقای ترامپ همچنان مواضعی سر جای خودش هست، یعنی غنیسازی صفر، خروج اورانیوم 60% غنی شده از ایران و بحث اینکه برنامه هسته ایران باید کاملا در برچیده بشه. و این در واقع اگر این اتفاق بیفته، قولی که به نظر میاد ایالات متحده میده این هستش که شاید حمله رو متوقف کنه و اگر نتونن نتیجه رو بگیرن به نظر میاد که مراحل بعد هم 100% اجرا نخواهد شد و میریم به سمتی که آقای ترامپ میگه که اقدام نظامی میکنه و آقای لینسی گراهام که دقیقاً همین رو مطرح کرد. ممنونم از هر دوی شما، سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن و احمد صمدی از ژنو. فردا هم طی روز احمد از مذاکرات ایران و آمریکا برای شما گزارش خواهد داد. برنامه 24 هم فردا زنده از ژنو پخش خواهد شد. سناتور لینزی گراهام ساعتی پیش در اسرائیل درباره تحولات ایران و همینطور در واکنش به تجمع گسترده ایرانیان در خارج از کشور هم صحبت کرد. او گفت شرکت در تجمع مونیخ بهترین تجربه زندگیش بوده. There are two lines in the water right now. One's a diplomatic line. دو مسیر پیش روی ما هست. یکی مسیر دیپلماتیک هست و مسیر دیگر راه حل نظامی است. و حالا پرزیدنت ترامپ داره فکر می‌کنه که با کدوم یک از این دوتا میتونه ماهی بیشتری یا ماهی بزرگتری صید کنه. اما مردم ایران همچنان دارن مقاومت میکنن. من در یک تجمع 250,000 نفری ایرانیان در مونیخ شرکت کردم. یکی از رضایت بخشترین تجربه های حیات حرفه‌ای من بوده. اینکه میدونستم من کی هستم و قدردانی میکردن از کار من. بعضی حتی در ایران به من میگن آنکل لینزی، عمو لینزی و این چیز خیلی خوبیه.
الیوت آبرامز، عضو ارشد مطالعات خاورمیانه در شورای روابط خارجی و نماینده پیشین دولت آمریکا در امور ایران از واشنگتن به ما پیوست. آقای آبرامز، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. سناتور گراهام همین الان داشت میگفت دو گزینه پیش روی آمریکا هست، راه حل دیپلماتیک و راه حل نظامی. به کرات شنیدیم که مقامات آمریکایی از جمله رئیس جمهوری ترامپ گفته که توافق با ایران کار راحتی نیست. به باور شما که مدت هاست موضوع ایران رو دنبال میکنید، دیپلماسی چقدر شانس داره؟ گزینه نظامی چقدر محتمله؟ I think it's very difficult. خب خیلی دشواره که الان این مسیر دیپلماتیک رو به نتیجه برسونیم. پرزیدنت ترامپ گفته که خواستار خاتمه برنامه سلاح‌های هسته‌ای ایران هست، خواستار غنیسازی صفر هست و همچنین میخواد که مسئله برنامه موشک‌های بالستیک ایران و حمایت ایران از نیابتی‌های تروریستی رو هم حل کنه. خب رژیم هیچ کدوم اینها رو نخواهد پذیرفت. بنابراین پرزیدنت ترامپ تکرار میکنه خواستای خودشو و آقای وزیر روبیو هم این رو گفته که آمریکا نیازهاش چی هست و خب اگر که اینطور بشه توافقی در کار نخواهد بود. یک نکته دیگر هم در نظر داشته باشیم، رژیم الان در وضعیت خیلی ضعیفی قرار داره. اگر مقایسه کنید با همین یک سال پیش، اسرائیلی ها نشون دادن که پدافند هوایی در کار نیست، بیشتر برنامه هسته‌ای رو زدن، بعد ایالات متحده اومد و حتی بیشتر برنامه هسته‌ای ایران رو زد و حالا میبینیم که نفرتی که از رژیم در بین مردم جاری هست و تمایل رژیم که هزاران هزار نفر از معترضان بی سلاح رو قتل عام کرده، اینها هم این احتمال رو کمتر میکنه که رژیم بیاد یک توافقی رو بپذیره، برای اینکه احتمالاً فکر خواهد کرد که ما در این مقطع دیگه نمیتونیم از خودمون ضعف نشون بدیم، نمیتونیم امتیاز زیادی بدیم. بنابراین من فکر میکنم که خیلی سخت باشه باور کرد که یک توافق منطقی ممکن باشه. اما از نظر نظامی، جنبه نظامی اهداف زیادی هستند، از لانچرهای موشکی گرفته تا کل زیرساخت‌های موشک‌های برنامه موشک‌های بالستیکی و برنامه هسته‌ای. هنوز بقایای برنامه هسته‌ای هستند اونجا و در نهایت چیزی که بیش از هر چیزی به رژیم لطمه وارد خواهد کرد زدن سایت‌های صادرات نفتی اونا خواهد بود. بنابراین اهداف خیلی زیادی هستند که میتونن رژیم رو به شدت آسیب پذیر کنن. نزدیک به نیم قرن هست آقای آبرامز که ایالات متحده به اشکال مختلف داره به خاطر جمهوری اسلامی در منطقه و جهان هزینه میده. تعداد کشورهایی که به اندازه جمهوری اسلامی با آمریکا خصومت دارن به انگشتان دست هم نمیرسه. شاید کره شمالی باشه که و کوبا که اونا خب نقش خیلی پررنگی ندارن، چین و روسیه هم که حالا نمیشه به خصومت جمهوری اسلامی اونها رو مقایسه کرد، به علاوه قدرت هسته‌ای هستند و در شورای امنیت. الان یک فرصت به نظر استثنایی برای آمریکا پیش آمده که تغییر رژیم حتی به مدد آمریکا انجام بشه. کسانی مثل سناتور گراهام، حتی خود رئیس جمهوری آمریکا هم حرفش رو میزنن. آیا به نظر شما اصلا موضوع ایرانی ها رو فراموش کنیم به نفع ایالات متحده هست که تغییر رژیم در ایران صورت بگیره؟ بله قطعاً. این تنها رژیمی است در جهان که میگه مرگ بر آمریکا. مرگ بر آمریکا. کل خاورمیانه تغییر خواهد کرد اگر جمهوری اسلامی جایگزین بشه با یک ایران دموکراتیک. عراق تغییر خواهد کرد، سوریه تغییر خواهد کرد، یمن، لبنان، کل منطقه تغییر خواهد کرد اگر این رژیم جایگزین بشه و مردم ایران بتونن که بر خودشون حکومت کنن. باز دوباره بگیم اینجا منظور این نیست که یک کشور دیگری بیاد ایران رو کنترلش رو در دست بگیره. امروز مردم ایران نمیتونن بر سرنوشت خودشون حاکم باشن و این چیزی که ما میخوایم که بتونن که خودشون رو اداره کنن. وقتی از تغییر رژیم صحبت میکنیم یعنی قابلیت این که ایرانی‌ها بر خودشون حکمرانی داشته باشن. آقای آبرامز، شما سال‌هاست که روی موضوع ایران کار میکنید، از دولت ریگان به این سو. آیا هیچ موقع تا این اندازه حکومت جمهوری اسلامی رو ضعیف در حدی که بتونه ساقط بشه دیده بودید؟
نه، امروز روشن‌تر از هر زمانی است که اینها فقط به واسطه قتل عام شهروندانشون بر سر قدرت باقی موندن. اقتصاد در حال سقوط آزاده. ارزش ریال رو ببینید. توانایی رژیم برای محافظت از خودش از نظر نظامی هیچ وقت تا این اندازه پایین نیومده. همونطور که اشاره کردم، پدافند و دفاع هوایی در کار نیست در عمل. بنابراین فکر می‌کنم که رژیم در بدترین فرم همیشگیش قرار داره. ولی میدونیم که هنوز دولت به دنبال دیپلماسی هست. اگر واقعا فردا آقایان ویتکاف و عراقچی به همراه جرد کوشنر در دیدارشون به مسیری برسن که دیپلماسی به نظر بیاد شانسی داره، چه عواقبی به نظرتون خواهد داشت، به خصوص برای معترضانی در ایران که از رئیس جمهوری آمریکا شنیدن کمک در راهه؟ خب فکر میکنم دو مشکل هست اینجا. یکی این که خیلی نامحتمله که یک توافق خوبی حاصل بشه و اگر آمریکا بپذیره که تحریم‌های رژیم رو برداره در ازای یک توافق بد، یک توافق ضعیف، مثلا اجازه بده که رژیم برنامه هسته‌ایش رو حفظ کنه، موشک‌های بالستیکش رو حفظ کنه، اون وقت رژیم قوی‌تر و خطرناکتر خواهد شد. اما یک مشکل دومی هم هست و اون اینه که توافقی الان بهش برسیم با کسانی که به واقع به حقیقت دستشون به خون آغشته است. صحبت از دهه‌های پیشین نیست، صحبت از کشتن‌ها و کشتارهایی است که شاید 10,000 نفر غیر مسلح رو، معترض ایرانی رو همین چند هفته پیش کشتند. بنابراین اگر الان با اینها توافق کنیم، به نظر من مگر اینکه این توافق یک توافق تسلیم رژیم باشه، اگر توافق دیگری باشون ببندیم، در واقع مردم ایران رو به حال خودشون رها کردیم. ممنونم از شما. الیوت آبرامز، عضو ارشد مطالعات خاورمیانه در شورای روابط خارجی و نماینده پیشین دولت آمریکا در امور ایران از واشنگتن دی سی با ما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تل آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، حرفای آقای آبرامز مطمئنم شنیدید. پیش از اون هم بخشی از صحبت‌های لینزی گرام رو پخش کردیم. همه حرفایی که از واشنگتن داره به گوش میرسه، به نظر میرسه که امید چندانی به مذاکرات ندارن، ولی در عین حال میبینیم که ویتکاف و کوشنر دارن میرن به ژنو تا با عراقچی دیدار بکنن. آیا به نظر شما این دیدارها بیشتر برای راضی کردن شرکای منطقه‌ای و فراهم کردن مشروعیت بیشتر یا واقعا شانسی داره؟ به نظر من واقعا دارن سعی میکنن، نیتشون درسته که واقعا اونها میخوان یک راه حل مسالمت آمیزی رو پیدا بکنن برای حل این مشکل مذاکرات، برای رسیدن به یک توافق در مورد مسائلی که برای آمریکا مهم هستش و برای کشورهای حاشیه خلیج فارس. و به نظر میاد که دارن سعی خودشون رو میکنن، بهترین سعی خودشون رو میکنن، ولی به احتمال زیاد آمریکایی‌ها اونها هم خودشون خوشبین نیستن، چون اگر واقعا تاریخ نشون بده، اگه بخوایم استفاده بکنیم از تاریخ، به ما نشون میده که انعطاف پذیری برای حکومت ولایت فقیه واقعا دشوار است، به خصوص در مورد برنامه اتمی ایران و برنامه موشکی ایران، نه فقط به خاطر دلایل ایدئولوژیک بلکه به خاطر دلایل اقتصادی. اونها از اینا استفاده میکنن برای اینکه ایران رو منزوی نگه دارن و تا وقتی که ایران منزوی باشه، مردم ایران موظف هستن و چاره دیگه ای ندارن به جز اینکه محصولات شرکت‌های حکومت رو بخرن و حکومت بتونه حکومت بتونه انحصار اقتصادی خودش رو حفظ بکنه. پس بنابراین واقعا به نظر من دارن سعی خودشون رو میکنن، ولی بایستی ببینیم که در حکومت ولایت فقیه چه تصمیمی خواهند گرفت در مورد این مسئله. آخه میفرمایید سعیشون رو دارن میکنن، ولی یک پس زمینه‌ای هم باید وجود داشته باشه. نه وقتی طرفین حرف میزنن، طرف ایرانی، طرف آمریکایی، به نظر میسه در دو دنیای کاملا موازی دارن حرکت میکنن. میفهمم که بالاخره برای افکار عمومی، برای مصرف داخلی، حرفا دقیقاً مشابه آن چیزی نیستش که در پشت درهای بسته در مسقط یا ژنو گفته میشه، اما بالاخره یک خطوط مشترکی هم باید وجود داشته باشه، نه برای رسیدن به یک توافق.
خطوط مشترکی که وجود داره واقعا باید بگم که بر اساس چیزهایی که ما میشنویم در مطبوعات شاید پشت درهای بسته مسئله فرق بکنه، شاید در پشت درهای بسته اونها خیلی نزدیک خطوطی که دارن، یعنی خطوطی که دارن برای هر کدوم خط قرمزشون شاید نزدیکتر باشه به هم دیگه، یا منافع مشترکشون شاید تا الان شاید انعطاف پذیری حکومت ولایت فقیه نشون داده باشه و ما نمیدونیم. ولی اگه بخوایم واقعا بر اساس اظهاراتی که در مطبوعات میشنویم واقعا از هم دور هستن. برای آمریکا دیدگاه مردمش بسیار مهمتر هستش تا برای حکومت ولایت فقیه. ما میبینیم که برای رژیم دیدگاه و نیازمندی های مردم ایران به اونقدر مهم نیستش و اگر بود میتونستن در زمان آقای بایدن خیلی سعی کرد که دوباره برگرده به برجام و میخواست مرحله به مرحله هر دو طرف برگردن به برجام. این حکومت در تهران بود که توافق نکرد، موافقت نکرد و به جای اینکه روابط رو با آمریکا بهبود ببخشه رفت به روسیه کمک کرد در اوکراین و واقعا خطر جدیدی رو به وجود آورد برای آمریکا و شرکاش در اروپا. و حکومت جمهوری اسلامی هم میدونه که آگاه هستش که این مسئله میتونه به جنگ تموم بشه، ولی به خاطر اینکه حکومت ولایت فقیه میدونه که تنها قدرتی که میتونه اون که واقعا باعث سقوطش بشه یک حمله زمینی هستش و یک همچین چیزی وجود نداره در حال حاضر، همچین تهدیدی، پس حاضر هستش که قیمت جنگ رو بپردازه اگر راه دیگری نباشه. چون مسئولان حکومت اونها یک طبقه کاملا دیگه ای هستن، جدایی هستن از مردم. اونها خونه ها و زندگی لاکچری بسیار بزرگی را دارن، خوبی را دارن و اونها جنگ هم بشه زندگی لاکچری خودشون رو محافظت خواهند کرد. پس بنابراین برای اونها زیاد مهم نیستش که چه خواهد شد. برای آمریکایی‌ها مهمه، برای مردم، برای دولت آمریکا مردم مهمتر افکار عمومی و اونها دارن سعی خودشون رو به خاطر این مسئله هم میکنن، ولی به نظر من نیت هم دارن که سعی کنن به یک توافقی برسن. ولی در اسرائیل، دولت اسرائیل و اکثریت قریب به اتفاق مردم اسرائیل فقط یک چیزی رو میخوان: سقوط حکومت ولایت فقیه در ایران. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. نیروی دریایی سپاه پاسداران از آغاز رزمایش ترکیبی و هدفمند با عنوان کنترل هوشمند تنگه هرمز خبر داده. روابط عمومی سپاه گفته هدف این رزمایش سنجش آمادگی یگان‌ها، تمرین سناریوهای اقدام متقابل و نمایش توان واکنش سریع در برابر تهدیدات احتمالی نظامی. در همین حال محمد اکبرزاده، معاون سیاسی نیروی دریایی سپاه، گفته بخش عمده فضاسازی‌ها و ادعاهای مقامات آمریکایی عملیات روانیه و تاکید کرده تحرکات ناوهای به گفته او بیگانه تحت رصد کامل نیروهای مسلح ایران قرار داره. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر، به ما پیوسته. آقای ندیمی، این رزمایش در شرایطی که اصلا کشور خودش در شرایط احتمالاً جنگی قرار گرفته، معمولاً وقتی که اینقدر احتمال جنگ نزدیک است، یک رزمایش این چنینی چه معنایی داره؟ چه سیگنالی میفرسته به طرف مقابل و در داخل چه امتیازاتی میتونه به همراه بیاره؟ شرایط نزدیک به جنگ و به ویژه شرایطی که مذاکراتی برای جلوگیری از جنگ در جریان هستش، اگر همزمان باشه با رزمایش نظامی، به ویژه با استفاده از سلاح‌های واقعی و گلوله‌های واقعی، دلیلش میتونه این باشه که برای تقویت بازدارندگی این کار انجام میشه و یک سیگنالی به طرف مقابل بفرستن که ما آمادگی نظامی برای مختل کردن اون منطقه، حالا در این مورد منطقه خلیج فارس، تنگه هرمز و آبراهای بین‌المللی اون هستش که ما نیروی دریایی سپاه میتونه در صورتی که درگیری نظامی شروع بشه کشتی ایرانی رو در اینجا مختل بکنه و جلوی عبور انرژی رو از منطقه به خارج بگیره. ولی در اینجا چون صحبت از کنترل هوشمند شده، در حال چند سالی هستش که سپاه پاسداران صحبت از این کنترل هوشمند میکنه، یعنی اینکه به طور کامل تنگه هرمز بسته نمیشه به روی تمام کشتی ایرانی و صرفاً بر روی اون کشتی ها و اون کشورهایی که
از نظر حکومت اسلامی متخاصم تشخیص داده میشن، این منطقه بسته میشه و اون کشتی‌ها که حالا یا در مالکیت کمپانی آمریکایی هستن، پرچم آمریکا رو دارن، یا ناو نظامی نیروی دریایی آمریکا هستن، اجازه عبور و مرور از تنگه هرمز رو نخواهند داشت. معنی کنترل هوشمند این هستش. و حالا این رزمایشی که گفته شده شروع شده، حالا با چه کیفیتی در چه ابعادی انجام بگیره نه همه جای بحث داره. شاید صرفا اعلام کردن تا حدی به خاطر جنبه‌های روانی اون و ترددهای طبیعتا از طرف فرمانده نیروی دریایی کل نیروی سپاه از اونجا بازدید کرده، موشک‌های کروزی شلیک شدن، ولی میتونه صرفا در همین حد باشه و یک رزمایش به قول معروف اتاق جنگی و بازی جنگ باشه تا تمرین بکنه که اگر زمانی بخوانیم به اصطلاح کنترل هوشمند رو برقرار بکنم تا چه حدی و با چه کیفیت این کار باید انجام بشه. آقای ندیمی، بارها مقامات جمهوری اسلامی نه فقط همین اواخر در کل سالهای اخیر تهدید کردن به بستن تنگه هرمز. میدونیم که تنگه هرمز مثل بخش دیگری از دریای عمان یا خلیج فارس اونقدر آبهای بین‌المللی نداره، فقط آبهای ترانزیتی داره بین ایران و عمان. آیا این امکانی از منظر قانونی به جمهوری اسلامی میده که در این آبهای ترانزیتی اگر شرایط جنگی پیش بیاد اقدامات خصمانه علیه کشتی‌های آمریکایی یا کشتی‌های دیگر بکنه؟ این موضوع حقوقی خیلی پیچیده‌ای داره، به خاطر اینکه تا سال 1994 که قانون دریایی سازمان ملل 1982 به اجرا درآمد، کنوانسیون 1958 ژنو برقرار بود. در کنوانسیون 1958 صرفاً عبور بی‌ضرر تعریف شده بود، عبور بی‌ضرر کشورهای خارجی از آبهای ساحلی کشورهای ساحلی با توافق کشورهای ساحلی. یعنی کشورهای ساحلی تا زمانی که تشخیص بدن که این عبور منافع ملی اونها یا تمامیت سرزمینی اونها رو یا امنیت اونها رو به خطر نمیندازه، این اجازه رو دارن که این کشتی‌ها به صورت عبور بی‌ضرر از آبهای ساحلی و کشور عبور بکنن. ولی قانون 1982 که در سال 1994 به اجرا در اومد و جایگزین کنوانسیون 1958 شد، یک عبور ترانزیت رو هم اضافه کرد. عبور ترانزیت به حقوق خیلی بیشتری قائل شد برای کشورهای عبور کننده و کشتی‌های متعلق به اونها که طبق عبور ترانزیت کشورهای ساحلی به ویژه در مورد آبراهای بین‌المللی که تنگه هرمز شناخته میشه به عنوان آبراه بین‌المللی. البته ایران رسما صحبت حتی میکنه گاهی اوقات، ولی به طور رسمی آبراه تنگه هرمز رو به عنوان یک آبراه بین‌المللی نمیشناسه. ولی از طرف آمریکا، از دید آمریکا، تنگه هرمز و همچنین کشورهای دیگه یک آبراه بین‌المللی هست و طبق عبور ترانزیت اونا میتونن هر زمانی که تشخیص بدن بدون که نیاز باشه اجازه بگیرن از کشورهای ساحلی این ترددها رو به وسیله کشتی‌های نظامی و غیر نظامی انجام بدن و خیلی آزادی عمل زیادی دارن و کشور ساحلی اجازه نداره که این حق عبور رو مختل بکنه و جلو اونو بگیره. طبق عبور بی‌ضرر میتونه به صورت بدون تبعیض در صورت تشخیص بده از نظر امنیتی نیاز هست برای یک مدت کوتاهی کشور ساحلی جلوی تردد کشتی‌ها رو بگیره، ولی طبق عبور ترانزیت این کار امکان پذیر نیست و به طور مشخص تصریح شده در این قانون که کشورهای ساحلی نمیتونن اجازه عبور ترانزیت رو از کشورهای تردد کننده بگیرن. بنابراین این اختلاف وجود داره و به نظر میرسه که آمریکا اگر بخواد که همچنان حق عبور ترانزیت و آزادی کشتیرانی در منطقه رو روش تاکید بکنه و سعی بکنه این آزادی رو حفظ بکنه، طبیعتا میتونه در منطقه تنگه هرمز و آبراهای کوریدورهای بین‌المللی داخل خلیج فارس یک مسئله تنش‌زایی با نیروی دریایی سپاه باشه، چون نیروی دریایی سپاه ببینید اصلا این سال 1993 ایران یه قانون داخلی خودش رو به تصویب رسوند که تمام قوانین بین‌المللی رو جایگزین کرد. طبق این قانون 1993 دریایی جمهوری اسلامی اصلا حق عبور ترانزیتی به رسمیت شناخته نشده و بین‌المللی بودن تنگه هرمز به رسمیت شناخته نشده. پس تنگه هرمز یک آبراه داخلی هست و
در گذشته ثابت شده که در مثلا در سال 2019 که کشتی سنا اینفورو رو سپاه پاسداران رو بود و به آبهای ایران برد که اصلا کوریدورهای ورودی و خروجی تنگه هرمز که در آبهای عمان هست عملا در دست نیروی دریایی سپاه هست و اینا تمام میتونه نقطه تنش باشه و اگر آمریکا بخواد که حق آزادی کشتیرانی رو در منطقه همچنان به اجرا در بیاره میتونه باعث درگیری بشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. در ایران در شرایطی به 40مین روز کشته شدن عده‌ای از معترضان جانباخته نزدیک میشیم که شواهد نشون میده جمهوری اسلامی با تشدید فضای امنیتی در شهرها و استقرار خودروهای سنگین در اطراف گورستان‌هایی از جمله بهشت زهرا و تهدید خانواده‌های داغدار تلاش میکنه مانع برگزاری مراسم بشه. در همین حال در نقاط مختلفی از ایران موج بازداشت‌ها همچنان ادامه داره. در تازه‌ترین مورد نیروهای امنیتی شمار زیادی از شهروندان ساکن روستای چنار اسدآباد همدان رو بازداشت کردند. بر اساس گزارش‌ها علاوه بر این بازداشت‌ها، نیروهای امنیتی از ساعتی پیش با اعزام ده‌ها خودروی زرهی و مستقر کردن چند دوشگاه روی بام خانه‌ها اونجا رو محاصره کردند. در همین حال ویدیوهایی رسیده به ایران اینترنشنال هم نشون میده هفته پیش در همین منطقه مراسم خاکسپاری پیکرهای مهدی شفیعی 41 ساله و پسر نوجوانش مانی شفیعی با حضور پرشور اهالی چنار اسدآباد برگزار شده بود. این پدر و پسر روز 18 دی ماه به دست نیروهای امنیتی کشته شدند. این گل بربر شده هدیه به میهن شده. مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر خامنه‌ای، لعنت بر خمینی، مرگ بر خامنه‌ای، لعنت بر خمینی. امسال سال خونه سیدعلی سرنگونه، امسال سال خونه سیدعلی سرنگونه. رضا اکوانیان، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر از بروکسل به ما پیوست. آقای اکوانیان، واقعا شگفت‌آور اینطور نیست بعد از اون کشتار بی سابقه جمهوری اسلامی خیلی شاید تصور می‌کردن که به خاطر همین فضای ترس و خفقان و کشتار بی سابقه خیلی‌ها بترسن، مردم بترسن دیگه شعارهای این چنینی ندن، ولی می‌بینیم همین مراسم دفن عزیزانشون رو هم بهانه می‌کنن برای اعتراضات ضد حکومتی. بله فرداد جان، دقیقا همینطوره. خب یعنی نشانه هاش از قبل بودش. ما از بعد از کشتار بی سابقه‌ای که خب جمهوری اسلامی انجام داد بعد از قتل عامه که جنایتی بی سابقه‌ای که در واقع انجام دادن در 18 و 19 دی ماه، از همون روزهای بعدش خب ما ویدیو دیدیم از حضور خانواده روی مزارهاشون، از مقاومت مدنیشون، از شعارهایی که همونجا روی مزارها داشتن سر میدادن و رخدادهایی که در واقع در جریان همون هفته نخست بعد از کشتار صورت گرفت تا بعد از اون که خب فراخوان‌های بسیاری هم منتشر شده بود برای همین ایام 40 جانباختگان. و در واقع یک نکته‌ای که برای من خود منم جالب بودش در مورد مشخصا همین روستای چنار که شما الان ویدیوهاش رو پخش کردید، چنار در واقع از همون روزهای ابتدای اعتراضات به نوعی واسه حکومت به یک نماد تبدیل شده بود از اعتراض و نمادی که تاثیرگذار بوده که از همون ابتدا ازش احساس خطر کرده بوده. یعنی از همون ابتدا اومدن شعار ما خامنه‌ای قاتل زی خیال باطل رو فکر کنم ما اولین بار از اونجا بودش که شنیدیم. حتی پرچم شیر خورشید که اونجا بالا رفته بود و حتی روایت‌های آیینی مثل شاهنامه خونی رو توی همین خاکسپاری جانباختگان ما توی همین دوره، توی همین روزهای اخیر خب اونجا دیدیم. اینا از نگاه حکومت یعنی اعتراض تو چنار ریشه‌دار هویتمند شده و میتونه مدلی باشه که به اعتقاد من کل ایران رو به نوعی در بر بگیره. همین هستش که خب خانواده ها توی نقاط مختلف کشور من جمله همین چنار یا حتی در تهران، در شهرهای جنوب یا شمال ایران، اما تو روزهای اخیر ویدیوهایی دیدیم که بعضاً خانواده اومده بودن مراسم های 40 جانباختگان رو زودتر برگزار کرده بودن، ولی حاکی از این بودش که کوتاه نیومدن، همچنان داشتن شعار سر میدادن و به یک نوعی نمیشه اسمش رو گفت امید، بلکه یک انتقامیه که درون مردمه، یک خشمیه که درون مردم نهفته است و هر آن خب ممکنه که ما آثارش رو ببینیم که سر بزنه در واقع. ولی برای من در واقع توی همین
چرا چیزی که برای من خیلی عجیب بود این هجوم گسترده نیروهای امنیتی به یک روستایی که بریزن اونجا چند صد نفر رو بازداشت بکنن، حتی میان برای تحقیر این مردم اونها رو توی یک سری میله های قفسی نگه میدارن، کاری که خب عملا ناقض حقوق بشر، ناقض حتی اصول اولیه انسانیه. ولی میبینیم حکومت میره سراغ چنین جایی در واقع این کار رو انجام میده و این یورش رو، این همه بازداشت‌های گسترده‌ای ما بدونیم در هفته‌های اخیر بالغ بر 10,000 نفر، حتی به گفته برخی منابع حدود 100,000 نفر توی ایران خب بازداشت شدن و حکومت تلاش که داشت که به نوعی جلوی گسترش اعتراضات رو بگیره، جلوی این انقلاب ملی ایرانیان رو بگیره، ولی نمونهش رو ما تو چنار تو شهرهای دیگه داریم میبینیم که تیرش به اصطلاح به سنگ خورده و الان هم که رسیدیم به این مراسم 40 کشته شدگان 18 و 19 دی ما به شدت فضا رو امنیتی کردن، حتی خب احکام بسیاری مثل احکام اعدام صادر کردن، ولی میبینیم مردم استوار ایستادن و فراخوانی هم دادن و یاد عزیزانشون رو گرامی بدارن. ممنونم از شما. رضا اکبانیان، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر از بروکسل. تنها چند ساعت بعد از اون که شبکه اجتماعی اکس تیک آبی برخی از حساب‌های متعلق به مقامات ارشد جمهوری اسلامی رو حذف کرد، شماری از کاربران ایرانی با اقدامی طنزآمیز ده‌ها صفحات مشابه به نام این مقامات را اندازی کردند و با لحنی انتقادی مواضع و عملکرد اونها رو به نقد کشیدند. اقدامی که با استقبال گسترده شماری دیگر از کاربران روبرو شده. همکارم امیر گیتی از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. امیر، من از خواب که پا شدم یهو دیدم 10 تا حساب عراقچی ظاهر شده و تعداد بیشتری از مقامات دیگر جمهوری اسلامی. داستان از چه قراره؟ چرا اصلا اکس تیک آبی اونها رو برداشت و بعد چه اتفاقی افتاد؟ فرداد، همونطور که میدونید پیش از اینکه آقای ماسک توییتر رو تبدیل به اکس بکنه، تیک آبی نمادی بود از یک اکانت تایید شده. خیلی هم گرفتنش سخت بودش، حتما باید یک شخصیت شناخته شده، حالا چه روزنامه نگار بود، چه در صحنه ورزش یا هنر داشت فعالیت میکرد یا سیاست. اما بعد از اینکه آقای ماسک اومد و اکس رو با تغییراتی جدید معرفی کردش، هر کسی میتونست با پرداخت ماهیانه $8 اکانت پرمیوم رو بگیره و بعد تیک آبی رو در مقابل نام خودش داشته باشه. یک گزارشی چند روز پیش از پروژه شفافیت دیجیتال منتشر شد. فشارهایی که پیشتر از اون هم بر روی آقای ماسک بود رو تشدید کردش، مبنی بر این که هر گونه خرید تیک آبی توسط مسئولان جمهوری اسلامی که تحت تحریم‌های اوفک و دولت ایالات متحده هستند، حتی اگر به واسطه هم باشه، دور زدن تحریم‌های ایالات متحده هستش. بنابراین اکس شروع کرد به حذف تیک‌های آبی اکانت‌های پرمیوم. البته تیک اکانت رسمی رهبر جمهوری اسلامی و مسعود پزشکیان رئیس جمهوری اسلامی همچنان تیک خاکستری دارن، چون اون تیک نشان دهنده یک اکانت دولتی هستش که حالا اون رو هم کاربران چند ساعتی که آغاز کردن و دارن میگن که اونها هم باید نه تنها تیکاشون حذف بشه، بلکه مسئولینی که اینترنت رو بر روی مردم بستن و فیلتر کردند اصلا نباید اجازه این رو داشته باشن که در شبکه‌های اجتماعی حضور داشته باشن، حرف خودشون رو بزنن و از اون ور صدای مردم رو خفه بکنند. اما در کنار واکنش هایی که بوده، رسانه های داخلی گفتن یک جنگ دیجیتال آغاز شده. حالا دیگه صحنه تحریم ها از تحریم های مالی و از صحنه های اقتصادی به صحنه دیجیتال اومده. واکنش کاربران همونجوری که اشاره کردید در نوع خودش جالب بوده. 10 اکانت با مشخصات، اسم و تصویر مقامات جمهوری اسلامی باز شده. من خودم یکیشون رو دیروز وقتی که برای اولین بار داشتم نگاه می‌کردم دیدم، لحظه باورم شد که عباس عراقچی مثلا خطاب به علی لاریجانی نوشته بودش: آقای لاریجانی تماس گرفتم جواب ندادید، و بعد علی لاریجانی به او در پاسخ گفته بود شما در خارج از وقت اداری تماس گرفتید، برای همین تماس شما ندادم. اما در هر صورت فشارهایی که الان بر روی بسیاری از پلتفرم‌ها هستش از سوی کاربران این هستش که مقامات جمهوری اسلامی و مسئولین جمهوری اسلامی باید از شبکه‌های مجازی حذف بشن به دلیل محدودیتی که برای مردم ایران آوردند. ممنونم از تو. همکارم امیر گیتی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی با ما. پیش از پایان برنامه اینو بگم که دقایق پیش کانال 12 اسرائیل با لینزی گرام مصاحبه کرده و گفته که دولت آمریکا، رئیس جمهوری فقط چند هفته فرصت داره، چند ماه نه، در مقابل جمهوری اسلامی. ممنونم از همراهیتون. برنامه رو میتونید دیرتر در یوتیوب ببینید.